زن من به دوست پسرش خیلی حال میده. میخوای بهت بگم اون مردی که سراغ زنت رفته با مغزش چه بازی را انداخته که زنتو مجبور کرده تا بهش حال بده؟ آره، اون یه بازی کثیفی با زنتو را انداخته که زنت الان مجبور شده که اینجوری بمونه باهاش. یه بازی کثیف که 3 مرحله دردناک داره که توی مرحله سومش دیگه به جایی میرسه که زنت از ناچاری باشه مجبوره که همه جور تنش رو در اختیار دوست پسرش بذاره که یه چیزی رو ازش دریافت کنه. چی رو میخواد از دوست پسرش دریافت کنه؟ اون مرد چه بلایی سر زن شما آورده؟ بریم که توی این ویدیو میخوام از مراحل این ارتباط و عواقبش براتون صحبت کنم. خواهش میکنم حتی اگر وقت نداری که همه ویدیو رو ببینی، همین اولش رو که در مورد یه تحقیق براتون توضیح دادم رو ببینید و حتما به هر تعدادی که در توانتون هست شیرش بکنید، چون واقعا شیر این اطلاعات ضروریه. مرسی. جدیداً یه تحقیق انجام دادن که توی اون تحقیق با دستگاه پیشرفته fMRI مغز آقایون رو اسکن کردن و این اسکن برای آقایون انجام شد که وقت خیلی زیادی رو با همکار خانم و یا حالا دوست اجتماعی خانم میگذروندن. توی این اسکن به این نتیجه رسیدن که وقتی که یک آقا با جنس مخالف زیاد وقت میگذرونه، ناخودآگاه اون بخش مربوط به وسوسه و تحریک مغزشون فعال میشه و فکر تولید میکنه. چه فکری؟ فکر همبستر شدن با اون خانومی که باهاش در ارتباطه که حتی اگر تلاش هم بکنه نمیتونه به این افکار توجه نکنه و همچنان اگر رابطه ادامه داشته باشه درگیری شدیدتر و غیر قابل کنترل تر میشه. بعد از این اسکن و جمع‌بندی کنترل هایی که انجام داده بودن، به صراحت اعلام کردن که هیچ مرد متأهلی نمیتونه دوستی معمولی با جنس مخالف داشته باشه. یعنی امکان نداره در این دوستی فکر مرد به سمت رویاپردازی و همبستر شدن با اون خانم نره. اما بالعکس توی خانم‌ها همچین چیزی محال نیست و در واقع توی یک ارتباط معمولی زن میتونه دوستی معمولی با جنس مخالف داشته باشه و به هیچ وجه هم فکرش به سمت مسائل همبستر شدن نره. ولی همونطور که گفتم توی آقایون اینطوری نیست. آقایون 50 برابر خانم‌ها خیال پردازی‌های این چنینی دارن و نکته خیلی مهمتری که باید حتما بدونید اینه که اصلا این مورد ارادی نیست. مرد دست خودش نیست و این خیال پردازی‌هاش کاملا غریزیه. بی اختیار و غریزی داره اتفاق میفته. و اگر بخوام واضح‌تر بگم که توی ذهنتون بمونه، سیمپیچی مغز آقایون این شکلیه. خب حالا که فهمیدین در درون یک مرد چی میگذره، بریم سراغ اصل ماجرا. و برای اینکه دوباره قبل از دیدن کامل ویدیو قضاوت نکنید، یک نکته رو بگم که خیلی مهمه. ببینید، خوب گوش کنید. همونطور که توضیح دادم، سیمپیچی مغز آقایون این شکلیه، اما دلیل نمیشه که بگیم خب پس مغز آقایون این شکلیه، زن و مرد نباید توی محیط کار کنن. مغز آقایون این شکلیه، زن و مرد نباید هیچ همکاری و دوستی با هم داشته باشن. نه عزیز جان، حرف من این نیست. حرف من اینه که با دونستن این حقایق بهتره حتی مرز صحبت کردن ها، اینکه از چی قراره حرف بزنید، تا چه حدی باید به حریم خصوصی همدیگه وارد بشید، این مسائل رو باید کاملا رعایت بکنید تا صمیمیت اضافه بر سازمانی شکل نگیره و همه چی در حد یه همکاری و در حد حرفای واجب مربوط به کار باشه، حالا چه کار حضوری و چه کار آنلاین. خب حالا با توجه به مقدمه‌ای که براتون توضیح دادم، بریم سراغ سوال اول ویدیو که چرا زنت به دوست پسرش حال میده؟ چی میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ یه خانم که حالا توی خونه ممکنه مشکل داشته باشه، کمبود محبت داشته باشه و همه این مسائل این چنینی که خودتون بهتر میتونید، دلش گرفته، میاد با همکارش، با دوست اجتماعی آقاش شروع به درد دل میکنه. درد دل کردن خانم با آقا فاصله بین اونها رو هی نزدیک و نزدیکتر میکنه. وقتی این فاصله نزدیک شد، بازی کثیف این مرد تازه شروع میشه. از اسرار زن، از ناراحتی‌های زن، از نقطه ضعف زن خبردار شده و حالا میتونه با توجه به این اطلاعات از زن شما یه برده احساسی بسازه. چیکار میکنه؟ توی مرحله اول رگباری فقط عشق می‌ورزه، توجه میکنه، بمباران محبت میکنه زن شما رو و صحبت‌های این چنینی که حیف تو که زن اون مردی، من اگه تو رو داشتم غم نداشتم، واقعا که چرا اون مرد بهت توجه نمیکنه، اصلا چجوری میتونه تو رو دوست نداشته باشه. اونقدر از این جملات و حرف‌ها برای زنت ردیف میکنه که یه عزت نفس
فوق‌العاده بالایی رو به زنت میده. میبرش اون بالاها، میرسونش به اوج عزت نفس، به اوج خوددوستی، به اوجی که آخ منم چقدر با ارزشم، یه نفر چقدر برای من ارزش قائله. البته اون زن نمیدونه که اسیر عزت نفس دروغین شده ها. حالا دروغی نگیم، حداقل میتونیم بگیم که همش که حقیقت نیست. درسته؟ قبول دارین؟ چون اون درد دله، اون نزدیکی اولیه، اون هورمون عشق که همون اول رابطه معمولاً بین تمام کسانی که رابطه رو استارت میزنن تحریک میشه، این حرفا و این صحبت‌ها رو رقم میزنه. درسته؟ ولی خب حقیقتش اینه که این حجم از عشق نمیتونه 100% حقیقی و واقعی باشه، که البته چه بسا که اصلا خیلی از آقایون هم هستن که همینقدر از عشقی که میگیم هم تونا وجود نداره و همش فیلمه، چون بلدن، یاد گرفتن، اولین بارشون نیست و میدونن که یک خانم تشنه محبته و اینم میدونن که اگه اون خانم توی خونه خودش از شوهر خودش بی محبتی دیده باشه دیگه بیشتر تشنه است. پس با آگاهی کامل از این قضیه، در بعد و شروع رابطه خانم رو بمباران جملات عاشقانه و محبت آمیز میکنن که تو بهترینی، جایگاهت پیش اون شوهر فلان فلان شدت نیست، تو بیشتر از اینا لیاقت داری و زن شما رو با این حرف و جملات به اوج میبرن و عزت نفس آنچنانی بهش میدن و وقتی از این عزت نفس، وقتی از این حس خانم مطمئن شدن، کم کم دیگه گاز شل میکنن. چرا؟ چون دیگه مطمئنه که خانومه رو اسیر و معتاد عشق ورزیدن به خودش کرده. توی مرحله دوم یهو سرد میشه، این حرفا و عاشقانه ها رو همه رو کم میکنه. چرا؟ چون تورش رو انداخته دیگه، حوصله زبون بازی دیگه نداره. حالا خانم شما شبیه به یه تشنه است که یه منبع آبی جلوشه و هی میخواد دست بندازه و دوباره از اون منبع آب بخوره. تشنه و سرگردون دنبال اون جایگاهیه که تا چند روز پیش به دستش آورده بود، دنبال اون بالا هاست که برده بودنش. چه کار میکنه خانومت؟ هی چراغ سبز میده، هی میخواد یه خودی نشونش بده، دلش میخواد دوباره اون محبت رو دریافت کنه. اما آقا چه کار میکنه؟ دیگه منبع رو که در اختیارش نمیذاره، میاد قطره چکونی بهش محبت میکنه. هی خانم شما رو دلتنگتر میکنه، توی دام میندازش. خانم شما که فقط به خاطر چند لحظه، چند روز شنیده شدن، چند لحظه درک شدن، محبت دیدن، به دام محبت و درد دل به این آقا افتاده بود، حالا حاضره که هر چیزی رو، پولش رو، وقتش رو، بدنش رو تقدیم اون آقا بکنه تا دوباره بتونه اون جایگاه عزت نفس رو پیشش به دست بیاره. دوباره اون تو بهترینی، ای کاش مال من بودی، تو لیاقتت بیشتر از ایناست رو بشنوه. چیکار میکنه؟ تنش رو در اختیارش میذاره که همه جوره بخرش، واسه خودش داشته باشش. کسی رو که بهش گفت تو لیاقتت بیشتر از ایناست رو دوباره داشته باشه، کاری کنه که بازم اینا رو بشنوه. حالا اگر این آقا از اون دسته مردهای کثیفی باشه که کلاً کارشون مخ زدن اینجور خانمای دردمنده، تن و بدن که به کنار، همه جوره ازش سوء استفاده میکنه. خب چه جایی بهتر از اینجا نه؟ و چقدر براش منفعت داره پسر مجرد باشی، زن متأهل رو هم با این بازی‌ها بندازی به دام و بعدم بری از مزایاش استفاده کنی دیگه. خیلی میگم از مزایاش بگیم، فقط این که لایک یادتون نره. لایک شما به رشد ویدیو من خیلی کمک میکنه که اگه یه کامنت هم بذارین احتمال اینکه بپره خیلی کمه. مرسی از همراهیتون. خب جدای از این که گفتیم خانم به خاطر چنگ زدن به اون منبع آب و رفع تشنگیش تن به خواسته های جنسی آقا میده، از طرف ایشون یه خانم متأهله که احتمالاً هم چند سالی از زندگیش گذشته، پس به اون بلوغ و شناخت از بدنش و احساساتش رسیده و قطعاً میتونه که یه رابطه پرملات به آقا بده با همه جور پوزیشن، همه جور عشق و حال. قبول دارین که اینی که از مزایای مهمشه دیگه، نه؟ چی از این بهتر؟ خب مورد بعدی رو هم بگیم، اینکه بودن با یه زن متأهل معمولاً یه تایم کوتاهی رو لازم داره. بالاخره اون خانم خانواده داره، خونه و زندگی داره و احتمالاً هم بچه داره، پس خیلی تایم نداره که بخواد طولانی پیش آقا باشه. همون تایم کوتاه به هم بسری ختم میشه و دیگه چالش‌های دیگه‌ای که بقیه دوست پسرا دارن، مثل رستوران بردن دوست دخترش، تفریح بردنش، خرج اضافه‌ای براش کردن رو به احتمال زیاد دیگه این آقا نداره. مورد بعدی این که آقا خوش به حالش شده، چون نیازی به تعهد و احساس مسئولیت تو این رابطه نیست. چون خانومم تو این رابطه یه گناهکاره که پاش گیره.
خودش بی‌تعهد بوده و اینکه چون متأهله برای رابطه جدید هیچ نیازی به اسم و هدفی معین وجود نداره. پس خیلی راحت اون آقا جدایی از این رابطه ممکنه روابط متعدد دیگه‌ای هم داشته باشه. اصلا اینا کلاً سندروم زاپاس بیقرار دارن. البته استثنا هم داریم ممکنه بالعکس این مورد هم اتفاق بیفته که آقایی که حالا از همون اولش چه با کلک وارد این رابطه شده و چه یه حس کوچولوی عشقی رو توی وجودش داشته و به زن متأهل نزدیک شده، ممکنه خودش هم توی دام وابستگی بیفته. چون واقعا نمیشه که این حقیقت رو کتمان کنیم که وقتی که دو نفر از نظر احساسی به هم نزدیک میشن و فراتر از احساسات میرن، رابطه برقرار میکنن، پوستشون به هم دیگه لمس میشه و با هم تعامل دارن، ناخودآگاه به هم وابسته نشن و کشش پیدا نکنن یا علاقه جرقه نخوره. بنابراین آقایون باید اینا هم در نظر داشته باشن که اگر توی این فاصله دیدارها و ارتباطاتشون درگیری عاطفی پیدا بکنن، توقعشون، انتظاراتشون از دیدن اون زن بالاتر میره، چون به اون زن حس مالکیت پیدا میکنن دیگه و این حس کلی اذیتشون میکنه. چون حقیقت اینه که اون خانم که شرایطش عوض نشده، همچنان متأهله و نمیتونه تمام وقت در اختیار اون آقا باشه. پس یه پیوندی عاطفی اشتباه این همه چالش و کشش داره و قطعا همه جوره اذیتش میکنه. خب کافیه دیگه نمیخوام خیلی خستتون کنم. دقیقاً مرتبط با همین موضوع 2 تا ویدیو دیگه توی کانال دارم که لینکشون رو هم در اندسکرین پایانی و هم در قسمت توضیحات ویدیو براتون میذارم که در ادامه توضیحات امروزم بهتره اونا رو هم ببینید تا تمام گفته‌ها و نکات ضروری رو شنیده باشین. از همراهی قشنگتون هم بی‌نهایت سپاسگزارم و اینکه اگر همراه جدیدمون هستین کانال رو سابسکرایب کنید که کنار هم باشیم، کنار هم رشد بکنیم و خانواده‌مون رو بزرگتر بکنیم. پس امیدوارم که حتما توی ویدیو بعدی هم ببینمتون. دوستتون دارم و خدا پشت پناهتون.